سلام. اینا امتیازات تعدادی از منتقدین به فیلم ارزش عاطفی از 5 ستاره. آقای مارکوس اوزل سردبیر کایدو سینما 1.5 داده. آقای متیو مرچر از نشریه لوموند گفته که اصلا ستاره نمیدم، بی ارزشه. آقای ناناکو سوکیداته یه منتقد ژاپنی 1 ستاره داده. ویلیامز از فیلم کامنت نیم ستاره دادن و بقیه همه 1 ستاره، 2 ستاره و فقط آقای فیلیپ رویر سردبیر پوزیتیو 4 ستاره داده. این منتقدین رو به نظر من باید دست و پاشون رو ببندیم، روی صندلی بشونیم، بذاریم توی اتاقی و شبانه روز براشون فیلم یک تصادف ساده جعفر پناهی رو اکرام بکنیم. چرا اینجوری این منتقدین سینما؟ مشخصا تریر داره از یک استعاره استفاده میکنه به عنوان صحنه نمایش، تئاتر، سینما، و زندگی رو تشبیه میکنه به یک همچین جریانی، یک جریان نمایشی که توی اون آدمها و نقشهاشون اهمیت بسیار زیادی داره. همونطور که توی یک نمایش یا توی فیلم وقتی که یک نفر به درستی نقش خودش رو انجام نده یا حضور نداشته باشه، اون اجرا اتفاق نمیفته. اون فیلم یا اون تئاتر یا اون نمایش رو نمیشه اسمش رو نمایش گذاشت. از یک همچین استعاره تریر توی این فیلم استفاده میکنه، همون چیزی که شعر معروف خانم ژاله اصفهانی که همه ما شنیدیم و احتمال تریر نشنیده: زندگی صحنه یکتای هنرمندی ماست، هر کسی نغمه خود خواند و از صحنه رود، صحنه پیوسته به جاست. خانه ای رو میبینیم که پیوسته به جاست، نسل اندر نسل زندگی تو اون رو میبینیم، آدم هایی که نقش های خودشون رو به عنوان یک نمایش از زندگی میان اونجا اجرا میکنن، میرن و اون صحنه رو میسپارن به آدم های بعدی. اما توی داستان ما یک سری نقش ها درست اجرا نمیشن، یک سری از نقش ها از هم پاشیدن و این دقیقاً دلیل این نمایشه. این نمایش زندگی که داریم میبینیم درست اجرا نمیشه. فیلم انگار دنبال پاسخ به یک سری از پرسش‌های بنیادینیه توی زندگی همه ما درباره نقش، مسئولیت و اینکه چطور اجرای اشتباه یا نبودن ما در یک سری از نقش‌ها، نه تنها برای خودمون، چه تأثیری در زندگی اطرافیان ما داره و چطور باعث میشه که این نمایش اجرا نشه، اتفاق نیفته. در واقع شکست یک نقش، نبود یک نقش، کل نمایش رو از بین میبره. ما با یکی از کاراکترهای خیلی پررنگ توی این فیلم روبرو هستیم که اصلا نیست. مادر شخصیتیه که انگار شالوده اصلی همه این داستانه، همه صحنه ها یا همه اتفاقات حضور داره، اما ما حتی فکر می‌کنم عکسی ازش نمی‌بینیم. توی هیچ خاطره‌ای چهره‌ای از اون نیست، هیچ برخوردی با نقش مادر نداره و تریر به درستی این فقدان رو به عنوان یک بازیگر اصلی توی این نمایش داره نشون میده. یعنی نبودن مادر رو با ندیدن مادر، با نشون ندادن مادر به ما داره میسازه و میگه که این نبودنه چقدر تأثیر گذاره توی نقشی که این آدم‌های دیگه دارن. داستان از جای شروع میشه که یک پدر خونه رو ترک میکنه و انگار این نقش پدر بودن رو از این خانواده میگیره و جایی داستان دوم آغاز میشه که مادر همین خانواده رو ترک میکنه و پدر برمیگرده به این خونه. پدر به عنوان یک بازیگر، به عنوان یک نقش این خونه رو ترک میکنه، به عنوان نقش پدر از این نمایش بیرون میره، اما برمیگرده به عنوان یک کارگردان. به عنوان یک کارگردان برگشتن به معنای اینه که من میخوام دوباره بازنویسی کنم، دوباره میخوام بسازم، میخوام اعتراف کنم به اشتباه و میخوام آخرش رو عوض کنم. برمیگرده اما هنوز یه سری چیزایی هست که نمیدونه راجع به نقش آدم‌ها و مسئولیتش در زندگی. مهمترین چیزی که نمیدونه اینه که حتی یه بازیگر خیلی خیلی خوشگله که بازیگر خوبیه، معروفه، همه چیزش عالی و تمومه، هم نمیتونه نقش آدمی که باید توی نمایش تو باشه رو بازی کنه. Why didn't you want to do the role? هر کسی باید نقش خودش رو بازی کنه. شاید همیشه فکر میکرده میشه جای آدم‌ها کسان دیگری نقششون رو بازی کنن، اما توی این برگشت و توی این مسیر فیلم قرار پدر به این موضوع برسه. هیچ کس نمیتونه نقش اون آدمی که توی زندگی شما باید باشه رو بازی کنه به جز خودش.
اما پدر به یه تردید دیگه هم میرسه. اونم وقتی که میره سراغ فیلمبردار قدیمی که سالها باش کار کرده. وقتی میبینه این فیلمبردار دیگه نمیتونه درست راه بره و پیشنهاد میده بیایم فیلم رو روی ریل یا روی سه‌پایه بگیریم به خاطر اینکه دیگه توان جسمیش رو نداره، با خودش به این فکر میکنه نکنه دیر شده باشه واسه این اعتراف به شکست، واسه درست کردن همه چیز، واسه ساختن این فیلم. اما 2 دختر داریم که میبینیم چه تفاوتی از لحاظ روانی توی اینها وجود داره. نورا دختر بزرگتر به سمت بازیگری میره، به سمت پیدا کردن خودش در نقش‌های مختلف. بعد از اون فروپاشی که توی خانواده اینها اتفاق میفته، اینها هر کدوم دچار گمگشتگی نقش میشن و باز تریر به خوبی اومده این استعاره رو به کار برده از بازیگر شدن نورا که انگار توی آدم‌های مختلف حالا دنبال اون نقش خودشه. هیچ نقشی رو انگار توی این زندگی نمیتونه پیدا بکنه و بازی بکنه، میره بازیگر میشه تا توی نقش‌ها دنبال خودش و نقش خودش توی این زندگی بگرده. حتی نورا همسر فرضی اون کارگردانه. اولین نقشی که ما توی فیلم میبینیم و اولین اجرایی که از نورا میبینیم با اون اضطراب زیاد میخواد بره روی صحنه، بعداً میفهمیم نمایشنامه مدعاست، یکی از نمایشنامه‌های اساطیری که راجع به اتفاقا نقشه از این دیدگاه، راجع به زنیه که کودکان خودش رو میکشه. به چه واسطه؟ مادریه که همسرش بهش خیانت میکنه و این فروپاشی روانی باعث میشه که بیاد فرزندان خودش رو بکشه. کشتن و حمله کردن یک مادر به فرزندان خودش به نوعی استعاره‌ای از حمله کردن یک نفر به نقش خودشه، به نقش خودش در زندگی و از بین بردن و نفرت از نقشی که داره، نه از اون بچه‌ها، از نقش مادر بودن. و درباره اهمیت آدم‌ها در جایگاه عاطفی و روابطشونه که ما میتونیم بهش بگیم نقش آدم‌ها در روابطشون. دختر کوچکتر اما سلامت روانی بالاتری داره و میبینیم در همه نقش‌ها داره به درستی عمل میکنه. همسر، مادر، دختر پدرشه و خواهر خواهرشه. همه نقش‌ها رو داره و همه نقش‌ها رو داره با یک صلابتی انجام میده. اما این به این معنا نیست که این دختر زخم روحی نداره یا دچار شکست روانی نشده یا نمیشه، چون توی همون خونه بزرگ شده که میبینیم آدم‌های دیگه چطور این گمگشتگی نقش به همشون ریخته. اما این دختر نشانه اینه که میشه توی همچین خانواده‌ای نقش درست رو پیدا کرد و انجام داد. میایم جلوتر تا جایی که میدونیم دختر کوچکتر قبلا در یکی از فیلم‌های پدر بازی کرده و میرسیم به صحنه‌ای که پدر ازش میخواد که بچهش توی فیلم جدیدش بازی کنه. اونجا تنها جایی که این دختر در مقابل پدرش قرار میگیره و اونو از خونش بیرون میکنه و اونجا تنها جایی که انگار اون زخم ترومایی که راجبش حرف میزنیم توی دختر اثر میکنه. دختر ناخودآگاه به یاد اون زخم کودکی میفته که پس از اینکه توی کودکی نقشی در فیلم پدر بازی کرد، پدر اونها رو ترک کرد. این تنها جاییه که با تمام تسلطی که این دختر روی همه نقش‌ها داره نمیتونه فراموش بکنه. یک ناخودآگاهی در دختره که حس میکنه بازی کردن یک کودک در فیلم پدر بعدش دچار فروپاشی ممکنه بکنه اون خانواده رو. از پدر میخواد که بره و میگه من اجازه نمیدم بچم توی این فیلم بازی بکنه. نقش مادر بودن رو داره هنوز و داره حفاظت میکنه از بچهش، اما این زخم روحی بالا میاد و در مقابل پدر قرار میگیره. این من فکر میکنم حتی این هم نشونه ای از یک سلامت روانی انسانه، اینکه به هر حال بپذیری که شما لحظاتی در زندگی تجربه کردی که ممکنه یه جایی اثر بذاره روی تصمیماتت، روی روند زندگیت، روی نقشت. و اینکه ما بگیم سلامت روانی به این معناست که هیچ چیز بدی تجربه نکردیم یا هیچ کجا اجازه نمیدیم خودآگاه یا ناخودآگاه تأثیر گذار باشه روی تصمیماتمون، که فکر نمی کنم مثلا امکان پذیر باشه. و بعد جلوتر وقتی با نورا روی تخت صحبت میکنن و جفتشون به یک پذیرشون میرسن، اونجاست که دلیلش رو میفهمیم و میگه توی اون فروپاشی عظیمی که بعد از رفتن پدر و فقدان نقش اون و نقش‌های مادر ما توی خانواده تجربه کردیم، من تو رو داشتم، کسی که منو در آغوش میگرفت، مراقب من بود و یک جوری نقش مادر و پدر رو برای من ایفا کرد و شاید
دلیل این که من یاد گرفتم اهمیت نقش ها رو درک کردم حضور تو بود، در حالی که تو همچین کسی رو نداشتی. در خانه اتاقی وجود داره، اتاق تاریکی وجود داره که نماینده لحظه فروپاشی آدم‌های اون نمایش یا اون زندگی یا اون خونه است. آدم‌ها وقتی دوچار یک فروپاشی روانی میشن انگار وارد اون اتاق تاریک میشن. در گذشته، در امروز و فرق نداره کدوم شخصیت، حتی پدر گاهی به اون اتاق نگاه میکنه، دختر میخواد بره اون تو. یه اتاق تاریکی توی همه خونه ها وجود داره که آدم ها وقتی از نقش هاشون میترسن، فاصله میگیرن، نمیتونن اجرا کنن، میرن تو اون اتاق. این ایده مؤثر و نتیجه پایانی داستانیه که برای ما تریر داره تعریف میکنه. همه ما به روابط و نقش‌ها و آدم‌هایی نیاز داریم که وقتی وارد اون اتاق تاریک زندگی و خونه میشیم اونجا حضور داشته باشند. انگار آدم‌ها وقتی تنها وارد اون اتاق میشن زندگی براشون تموم میشه. اما اگر کسی توی اون اتاق باشه این اتفاق نمیفته. نقش ما تو زندگی همدیگه اهمیت داره. محافظت از همدیگه و مهمتر از همه اینها پذیرش مسئولیت شکست یا اشتباه و برگشتن برای بازسازی و درست کردن اون چیزی که خودآگاه یا ناخودآگاه خراب کردیم. ارزش عاطفی در برابر ارزش مادی قرار داره. ارزش عاطفی به این معناست که ما مثلا 2 تا صندلی داریم، یکیش خیلی گرونه، خیلی نوعه، خیلی ساخته یه شرکت خیلی معروفیه، جنسش خیلی خوبه، اما یک صندلی شکسته ترمیم شده، یه جاهایش رنگش پریده، جاهایش با میخ دوباره ساختیش، اون ارزش احساسی و ارزش عاطفیش بیشتر از اونه. به این خاطر که زخم سالیان دراز و ضربه های مختلفی رو متحمل شده. به خاطر اینه که انگار هر تیکه‌ای از رنگش گرفته یا شکسته یادگار یه اتفاقی توی زندگی بوده. این دقیقاً راجع به زندگی هایی که شاید به نظر خیلی درست نمیان، شاید برخلاف اون چیزی که تصویر سازی میشه برای ما، خیلی شیک نیستن، خیلی درست نیستن، پر از زخمن، پر از کثیفی‌ان، پر از شکست و ناامیدی‌ان، پر از خلأن، پر از فقدانن، پر از آدمایین که نقش خودشون رو گم کردن. اما یک ارزش عاطفی به اینها ارزش نگهداری میده. مثل همون پلانی که وقتی که این دختر نورا میره توی خونه و راجع به وسایل قدیمی حرف میزنن، میگه اینا به چه دردی میخوره، اینا دیگه. خواهرش میگه اینا ارزش عاطفی دارن. راجع به اینه که فکر نکنیم اگر زندگی رو داریم تجربه میکنیم که همه چیزش به هم ریخته است، پر از فقدان و اشتباه و شکست، و این ارزش موندن و جنگیدن نداره. چون همین هاست که بهش یک ارزش عاطفی میده که باعث میشه بجنگیم برای نگه داشتنش و برای درست کردنش. و حتی توی فیلم میگه چطور میشه درستش کرد. به نظرم اجازه بدین آخر این ویدیو رو با یه متن زیبایی که خانم نصحت بادی توی اینستاگرام راجع به این فیلم و سکانس پایانی نوشتن تموم بکنم، چون به نظرم همه چیز رو بهتر و قشنگتر از من گفتن و فکر میکنم کافی باشه برای اینکه بفهمیم ما چه فیلمی طرفیم. چطور آدمی به جایی میرسد که خوراکی‌های کودکش را آماده کند و او را به مدرسه بفرستد و بعد صندلی را زیر پایش بگذارد تا به زندگیش پایان دهد؟ هر یک از ما که به این لحظه از نومیدی رسیدیم نیاز داریم به ناگاه کسی که دوستمان دارد بازگردد و با عشق نگاهمان کند تا دست و دلمان بلرزد برای بریدن بند زندگیمان. شاید هم کسی از راه برسد و بگوید کات، بریم بعدی، و زندگی با همه دشواری تحمل ناپذیرش در همان صحنه پایان بگیرد و در صحنه دیگری دوباره از نو آغاز شود. شاید این بار رنج کمتری را تجربه کنیم. هیچ کس پشت آن اتاق در بسته نباید تنها بماند، آنقدر که احساس کند میتواند دیگر در این دنیا نباشد و کسی نبودنش را حس نکند. اگر میخواهید بدانید چرا ما سالهاست عاشق سینما هستیم، این فیلم را ببینید تا دریابید چطور سینما ما را در لحظه خود ویرانگری نجات میدهد و فرصت زیستن دوباره را ممکن میکند.
فقط نورای تنها و ناامید نیست که با بازی در فیلم شجاعت می‌یابد تا جای خودش زندگی کند. فقط پدر طرد شده نیست که با ساختن فیلم فرصت‌های از دست رفته با دخترش را بازیابی می‌کند. ما هم با دیدن این فیلم از این امکان برخوردار می‌شویم که رنج‌های بزرگمان را در آغوش بگیریم و مهربانانه به خودمان بگوییم میدونم چقدر سخت گذشت، اما خوب دوام آوردی.